چقدر پشیمونی که از ایران رفته؟ ببین خیلی صادقانه، خب دلم برای خیلی چیزا تنگ میشه واقعا. بیشتر از همه برای کارم، برای رفیقام، برای شمال. واقعا دلم تنگ میشه. خیلی در محکمی رو برای خودم بستم، خیلی زندگیم رو مخصوصا به زن و بچه‌م سخت کردم. خیلی از لحاظ مالی خیلی ضرر داشت برای زندگیمون. زندگی رو برای زن و بچه‌ت گفتی یه ذره سخت کردی. چقدر باید سازگار باشن دیگه، یا اصلا درک میکنه جانیار الان تغییر رو خیلی متوجه میشه؟ اتفاقا آره جانیار واقعا متوجه میشه، ولی خب میگم فشاری که در حقیقت همسرم تحمل کرد مخصوصا تو این 3-4 سال گذشته خب خیلی وحشتناک بود. حتی یه جایی ماهایی بار زندگیمون رو دوش پارمیس بود تا بیشتر رو دوش من، و بیشتر فشارهای زندگیم از لحاظ مالی رو دوش همسرم بود. داره تصمیم نداری که از ایران بری؟ میپرسه بکنم آقای مدیری که فکر رفتن به اون رو داری؟ میگی من اونجا معنا پیدا نمیکنم. آره واقعا الانم دارم میگم، من خیلی وقتا به دوستان میگم من بی‌معنی ترین آدم آمریکام دیگه، ولی واقعا بی‌معنی بودم اینجا دیگه. چون میدونید راو جان، من 27 سال دقیقاً به صورت حرفه‌ای تو ایران کار کردم و خدا رو شکر موفق هم بودم، و وقتی که وارد اینجا شدم همه درها برون بسته شد دیگه. طعمشو داریم میدیم دیگه آقا. خیلی کارهای عجیبی اینجا کردم که اصلا دلم نمیخواد راجبشم حرف بزنم، ولی کار کردم دیگه. کارهایی که اصلا باورم نمیشه انجامشون میدم. اصلا اونجا معنی میدم، اونجا بزرگ شدم، اونجا به همه چی رسیدم، اینجا همه چی رو از دست دادم. حالا که راو جون 46-7 سالگی که سن مهاجرت نیستش که. من دیگه توان 20 سالگیمو ندارم که، ولی اینجا باید مثل 20 ساله‌ها کار کنم. تو از این دشت خشک تشنه روزی کوچ خواهی کرد و اشک من تو را بدرود خواهد گفت. نگاهت تلخ و افسرده است. آره بابا. خب برش کن. من گفتم شاید به اواسطش برسه، نمیخواستم تیر خلاص.